بسیار خوب، به آخر ردیف رسیدم. یک گره دو پایه از جلو می بافم و ابتدا و انتها رو به هم وصل می کنم و ردیف رو تموم می کنم. نخ‌ها رو که عوض می کنیم سر دوتا نخ رو به هم گره می زنم که محکم بشه. سه گره می بافم و 7 تا گره دو پایه از پشت می بافم. حالا دو گره دو پایه از جلو می بافم و برگ رو از وسط جمع می کنم. دو گره رو تبدیل به یک گره می کنم. دوباره دو گره دو پایه از جلو می بافم بسیار خوب. سه گره دو پایه از پشت می بافم خب همونطور که قبلا هم انجام دادیم توی این سه گره اول رو تبدیل به دو گره می کنم. از یک گره دو گره دو پایه از جلو می بافم. بینشون یک گره دو پایه می بافم. یک گره دو پایه از جلو می بافم. دوباره بینشون یک گره دو پایه می بافم و دو گره دو پایه از جلو از گره سوم می بافم. یک گره رو تبدیل به دو گره می کنم. سه گره دو پایه از پشت می بافم. بسیار خوب، برگ رو دوباره میخوام از وسط جمع کنم. اول دو گره دو پایه از جلو می بافم. دو گره وسطی رو تبدیل به یک گره می کنم. و دوباره دو گره دو پایه از جلو می بافم. هفت گره دو پایه از پشت می بافم.
به همین شکل ادامه میدم، ردیفم رو میبافم. دیگه عددها دستمون اومده، برگ ها چقدر، وقتی میخوام جمع کنم از کجا چند تا کم میکنم از گره ها. دیگه از این به بعد 100% دستتون اومده. دوستان فقط دقت داشته باشید که این گره های دو پایه از جلو که از دو سر میزنم، این خط صاف رو اصلا تا آخر اضافه نمی کنم. همون یک گره دو پایه از جلو تا آخر می بافم. ابتدا و انتها رو به هم وصل می کنم و 3 گره می زنم. هفت گره دو پایه از پشت می بافم. حالا میخوام برگ رو جمع کنم دوباره. 2 تا گره های دو پایه کناری ها رو تبدیل به یک گره میکنم. این 2 تا کناری رو تبدیل به یک گره میکنم. گره دو پایه از جلو برای وسطی میزنم. 2 گره کناری بعدی رو تبدیل به یک گره میکنم. سه گره دو پایه از پشت میبافم. حالا شروع میکنم برگ ها رو دوباره گسترش میدم. یک گره دو پایه از جلو، دو گره ما بینشون اضافه میکنم. بین این 2 تا گره یک گره هم میزنم. یک گره دو پایه از جلو. حالا این گره دو پایه از پشت تبدیل به 2 گره میشه. از یک گره 2 گره دو پایه از پشت میبافم. یک گره دو پایه از جلو میبافم. 2 گره دو پایه 2 گره از یک گره میبافم. برگ رو گسترش میدم. گره دو پایه از جلو، 2 گره دو پایه ما بینشون، یک گره هم ما بین 2 گره میزنم. دوباره گره دو پایه از جلو و 3 تا گره دو پایه از پشت میبافم. دوباره با همین روال میبافم تا به انتهای ردیف برسم. به انتهای ردیف رسیدیم. گره دو پایه از جلو رو میبافم.
ابتدا و انتها رو به هم وصل میکنم. سه گره میبافم. در این قسمت به این هفتایی ها یک گره اضافه میکنیم. اول 6 گره میبافم. بسیار خوب. گره هفتم رو میبافم. دقت کنید به خاطر اینکه برگ رو دارم جمع میکنم نمیخوام که شکل کیف به هم بخوره، برای همین یک گره دیگه از همین گره دو پایه از پشت میبافم تا زیاد جمع نشه. الان 3 گره رو تبدیل به یک گره میکنم و باعث میشه که یه مقدار بافتمون جمع بشه. برای اینکه جمع نشه یک گره اضافه کردم و این 3 تا گره رو تبدیل به یک گره میکنم. یک گره میزنم و 3 گره دو پایه از پشت دوباره میبافم. بسیار خوب. برگ رو دوباره گسترش میدم. 2 گره دو پایه از جلو رو میبافم. ما بینش 2 تا گره اضافه میکنم. بین همین 2 گره هم یه گره اضافه میکنم. دوباره 2 گره دو پایه از جلو رو میبافم. 3 گره 2 گره دو پایه دارم تبدیل به 3 گره میکنم. یک گره دو پایه از پشت میبافم و یک گره مابینشون یک گره دو پایه مابینشون اضافه میکنم و دوباره گره دو پایه از پشت میبافم. 2 گره تبدیل به 3 گره میشه و گره دو پایه از جلو میبافم. دوباره همون روال تکرار میشه. 2 گره دو پایه از پشت تبدیل به 3 گره میشه. یک گره ما بینش میبافم. دوباره گره دو پایه از پشت میبافم. بسیار خوب. دوباره برگ رو گسترش میدم. بافت ها دیگه از یه جا به بعد تکراریه. دو گره ما بینش اضافه میکنم. بین 2 گره یه گره میزنم. 2 گره دو پایه از جلو رو میبافم. حالا 3 گره دو پایه از پشت میبافم. این 3 گره رو تبدیل به یک گره میکنم.
یه گره میزنم. بسیار خوب. این ردیف تغییری که هست اینه که این دوتا گره های کناری از پشت که هست، همونطور که مشخص میکنم توی تصویر، یک گره اضافه میکنم. این باعث میشه که بافتمون جمع نشه. ما دوتا برگ رو داریم جمع میکنیم و باعث میشه که بافتمون جمع بشه. این دو گره رو که میزنم باعث میشه که بافتمون جمع نشه. یعنی این گره دو پایه از پشت تبدیل به دو گره میشه. بسیار خوب. 5 تا گره دو پایه از پشت میبافم. و این گره رو تبدیل به دو گره میکنم. بسیار خوب. یعنی ما 7 تا گره داشتیم توی این ردیف، 7 گره تبدیل به 9 گره میشه. 3 گره رو تبدیل به 1 گره میکنم. به این شکل. به همین شکل ادامه میدم تا ردیف تموم بشه. چیزی که تغییر میکرد توی این ردیف اینه که 7 گره رو تبدیل به 9 گره کردم. در اینجا هم گره رو اضافه می کنم. یک گره دو پایه از پشت تبدیل به دو گره دو پایه از پشت میشه. و این گره دو پایه از جلو رو هم که طبق معمول همون یه دونه رو می بافم. بسیار خوب دوستان. بقیه بافت ها همونطور که یک سمت رو بافتم، سمت دیگرم به همون شکل می بافم. به انتهای ردیف رسیدم. یک گره دو پایه از جلو رو می بافم. ابتدا و انتها رو به هم وصل می کنم. و 3 گره می بافم. در ردیف قبل یک گره دو پایه از پشت اضافه کردیم. 7 تا بود. در این ردیف میشه 8 تا. 8 گره دو پایه از پشت می بافم. گره دو پایه از جلو. در این ردیف هم گره دو پایه از جلو می بافم. گره دو پایه از پشت 3 تا. بسیار خوب. گره دو پایه از جلو همون 8 تا رو می بافم.
حالا 3 تا گره 2 پایه از پشت میبافم. یک گره 2 پایه از جلو میبافم و 3 گره 2 پایه از پشت میبافم. بسیار خوب. حالا 8 تا گره 2 پایه از جلو میبافم. سه گره 2 پایه از پشت میبافم. یک گره 2 پایه از جلو میبافم. 9 گره 2 پایه از پشت میبافم. تا انتهای ردیف به همین شکل میبافم.